نامزد مفروض حزب دموکرات معاون و همراه انتخاباتیش را معرفی کرد. امروز در شهر میامی ایالت فلوریدا و در فاصله دو روز مانده تا آغاز کنوانسیون حزب دموکرات، هیلاری کلینتون تیم کین سناتور ایالت ویرجینیا را به عنوان معاون خود انتخاب کرد. کلینتون او را مردی مناسب برای این شغل و عملگرا نامید. I have to say that Senator Tim Kaine is everything Donald Trump and Mike Pence are not. باید بگم سناتور تیم کین همه ی آن چیزی است که دونالد ترامپ و مایک پنس نیستند. او واجد شرایط این شغل و رهبری از همان روز نخست است. او فردی مترقی است که علاقه به انجام کارهایی دارد که باید انجام شوند. این همان چیزی است که من می‌خواهم. ما هر دو در مرکز آمریکا بزرگ شدیم، در خانواده‌ای که تجارت کوچکی داشتند. آنها به ما در مورد انضباط و اخلاق کار به خوبی توضیح دادند. برای ما ایمان تنها محدود به روزهای یک شنبه در کلیسا نمی‌شد. ایمان برای ما فراخوانی برای کمک به دیگران است. هرچه شما بیشتر با سناتور کین آشنا شوید، متوجه خواهید شد که تعهد او به تساوی اجتماعی نشان دهنده ایمان او در اعمالش است. در زمان دانشگاه حقوق در هاروارد، او به جای کار کردن با دفاتر بزرگ حقوقی برای مدتی در هندوراس با مبلغان مذهبی همکاری کرد و بعد از فارغ التحصیلی از هاروارد او تصمیم گرفت که وکیل حقوق بشر شود. آقای کین هم که در بخشی از سخنانش تسلطش به زبان اسپانیایی را به رخ ساکنان لاتین تبار فلوریدا کشاند، از کلینتون برای انتخاب او به عنوان معاون و همراه انتخاباتی تشکر کرد. من امروز احساسات بیشماری دارم. بیش از هر چیزی من از هیلاری کلینتون به دلیل اعتمادی که به من داشت متشکرم و ما همراهان خوبی در مسیر انتخابات خواهیم بود. من از کشورم هم متشکرم که همه چیز به من داده. همینطور از همه شما ساکنان فلوریدا، ویرجینیا و سایر نقاط آمریکا برای قرار دادن قلبتون در این کمپین فوق‌العاده سپاسگزارم. آقای کین 58 ساله و متولد مینسوتا است. او تحصیلاتش را در رشته حقوق در دانشگاه هاروارد، همان دانشگاهی که باراک اوباما از آن فارغ التحصیل شده، تکمیل کرده و مدتی هم به عنوان مبلغ مذهبی در هندوراس به فعالیت پرداخته است. او پیش از این شهردار ریچموند، معاون فرماندار ویرجینیا، فرماندار ویرجینیا و رئیس کمیته ملی حزب دموکرات بوده است. ویرجینیا ایالتی است که پیروزی در آن برای هر دو حزب اهمیت ویژه‌ای دارد. بابک شعایی، صدای آمریکا.